فکر میکنی که همه گرایش ها رو بلدی. منم همین فکر رو میکردم. ولی بریم ببینیم که واقعا بلدیم یا نه. سلام بچه ها، به ویدیو دیگه خوش اومدید. امروز پر انرژی شروع کردم. امروز اومدم باهاتون هم چالش برم، هم یاد بگیرم، هم شاید بلدم به شما یاد بدم. این روزا بحث گرایشات جنسی مختلف تو اینستا خیلی داغ شده. خیلی میبینم که میان میگن مثلا پنسکشوال، دمیسکشوال، نمیدونم چی سکشوال و اینجوری که مثلا اکثر بچه ها تو کامنت نوشتن که این دیگه چیه، این تازه در اومده، فلان شده. من خودم فکر میکردم خیلی در این باره گرایش دارم، خیلی در این باره اطلاعات دارم، ولی به چت جی پی تی گفتم یه لیست از این گرایش ها برام بنویس ببینم چند تاشو میتونم جواب بدم و چند تاشو نمیتونم جواب بدم. اگه بیشتر از 3 تا نتونستم جواب بدم، مجازات تشت آب یخ داریم، سطل آب یخ. خلاصه یه آب یخی داریم این مثلا. زمستون اسم میکنم این چیزایی که سرده، چون من از سرما بدم میاد خیلی سختمه. خب بچه، شما هم همراه با من این تست رو برین، جوابش رو بگین، بدونیم که قضیه چیه و چقدرش رو شما میدونین، بیشتر از من میدونین، کمتر از من میدونین. بایسکشوال، این راحته، همون که به 2 تا جنس، زن و مرد، میتونه گرایش داشته باشه، گرایش عاطفی و جنسی. ایسکشوال، فکر کنم به کسی میگن که بدون گرایش جنسیه، یعنی گرایش جنسی نداره. چی؟ انگلیسی نوشته. هتروسکشوال. هتروسکشوال به همونایی میگن که به جنس مخالف گرایش دارن. اگه اشتباه بگم حتما تو کامنت ها بهم بگی. هر کدوم اشتباه گفتن یا ندونستم تو کامنت ها بهم بگی، خدا وکیلی. هوموسکشوال فکر کنم به همون گی و لزبیان و اینا که به هم جنس خودشون گرایش دارن میگن هوموسکشوال. پنسکشوال، مطمئن نیستم ولی فکر کنم پنسکشوال همونیه که برای طرف جنسیت مهم نیست، میتونه مثلا عاشق، این با چیز فرق داره ها، این با بایسکشوال ها فرق داره. پنسکشوال کسی که میتونه هم به جنس موافق، هم به جنس مخالف، هم به یه شخص نان باینری، هم به یه عاشق یه ترنس بشه یا هر چیزی، انگار جنسیت کلا براش مهم نیست و جذب چیزای دیگه میشه. نان باینری، همین الان گفتم. نان باینری ها خارج از چجور بگم، توضیح چیز نداره، انگار خودش رو نه زن میبینه نه مرد میبینه و خودش رو فارغ از هر جنسیتی میبینه. اگه اشتباه گفتم بگین، تو رو خدا. اگه درست گفتم یاد بگیرید. الان ببین یه جوری شده، انقدر اسمای عجیب غریب زیاد شدن تو فضای مجازی، تو مکالمه های روزمره فلان. وقتی آدم نمیدونه اینجور نگاه میکنن که تو کدوم گرد زندگی میکنی، یعنی چی که نمیدونی مثلا فلان، یا مثلا داری با یه نفر صحبت میکنی میگه من فلانم، بعد تو هیچ ایده ای نداری که این فلان چیه که بخوای نسبت به چیزی که میدونی واکنش نشون بدی. سیسجندر، سیس از سیستر میاد. سیسجندر رو اصلا نشنیدم، حتی اگه اسمشم اشتباه خوندم ممکنه که خونده باشم.
بچه تو کامنت ها بگین. بچه اگه این سیسجندر رو شما میدونین تو کامنت ها روشنم کنید. و اگه هیچکی کامنت نذاشت خودم تو کامنت ها میگم برای کسی که میخوام بدونه. کویر به طور کلی کویر به افراد همون LGBT میگن، کسی که یه هویت غیر کلاسیک داره، یا مثلا آره دیگه به هر کسی که مثلا منی که دخترم، جسمم دختره، دختر به دنیا اومدم، خودم رو دختر میبینم و جذب جنس مخالف میشم. همین یه آدمی که کلا در چارچوب همین تعریفیه که تو جامعه هست، اگه غیر از این باشه از کویرها حساب میشه. دمیسکشوال، اینو تازه یاد گرفتم. من همیشه پنسکشوال و دمیسکشوال رو قبلا قاطی میکردم، تازه تو اینستا یاد گرفتم. اینستا به دادم رسید. دمیسکشوال به آدمایی میگن که بچه‌ها گرایش جنسیشون، جذبشون بعد از ارتباط عاطفیه. یعنی تا عاشق یکی نشدن، تا یکی رو از لحاظ عاطفی دوست نداشتن، نزدیکی عاطفی بینشون نبود، نمیتونن که حس دیگه ای به طرف داشته باشن. برام جالبه که اکثر دخترها این مدلی هن، یا من این مدلی دیدم و قبل از این که مثلا من بزرگ بشم، با این چیز آشنا بشم فلان، من فکر میکردم همه اینجوری هن. بدون اینکه یکی رو دوست داشته باشی چطور میتونی دستشو بگیری؟ چطور میتونی بهش نزدیک بشی که حالا جذبم بشی یا نشی؟ ولی بعدا فهمیدم که نه، زندگی کثیف‌تر از این حرف هست. خب گریس چی؟ گریسکشوال؟ گری مگه خاکستری نبود؟ یا همون توسی گری؟ توسی سکشوال؟ نمیدونم. درست خوندم دیگه؟ یعنی چی؟ بینا بینن؟ نمیدونم. بچه اینم تو کامنت ها بنویسین. گوشم داره چیزای جدید میشنوم. چیزای جدید. چی؟ اسمش سختمه، صبر کن. من انگلیسیم ضعیفه، اینجوری نگام نکن. جندر فلوید. به خدا اگه اشتباه خوندم دیگه شما نخندین دیگه، من سوادم نمی. جندر فلوید یه چیزایی خوندم قبلا. بچه من اینجا کتاب بذار ببینم اینجا هست. الان نمیدونم، ولی من قبلا داشتم یه مقاله می نوشتم راجع اختلالات جنسی فلان و تمرکزم رو سادومازوخیسم بود. برای همین خیلی اون موقع تحقیق کردم. اون موقع دبیرستان بودم. داشتم این رو نوشتم. جندر فلوید ها فکر کنم اگه اشتباه نکنم هویت جنسیشون، جنسیتیشون متغیره. گاهی حس میکنن زنن، گاهی حس میکنن مردن و این اینجوری نیست که مثلا تلقین کنن یا مثلا خودشون تصمیم بگیرن. یه وقتایی از درون احساسشون عوض میشه. شاید مثلا 5 ماهه که احساس مرد بودن دارن و بعدن مثلا بعد از اون 2 ماه دیگر رو احساس زن بودن میکنن. دقیق یادم نیست، من اینا رو خوندنی خیلی سال قبل بود، حداقل یه 7-8 سال قبل. برای همین اگه اشتباه گفتم بازم تو کامنت ها بگین. اینو مطمئن نیستم ولی فکر کنم همینه. فعلا 2 تاشو نگفتم اون یکی رو اگه ای رومانتیک این یکی از عجیب ترین چیزایی بود که
میکرو فکر کردم فعال نیست. ایرومانتیک بچه یکی از عجیب ترین چیزایی بود که من خودم خوندم، برای من خیلی عجیب بود. کسیه که گرایش عاطفی آره دیگه، گرایش عاشقانه و رمانتیک نداره. شاید به یکی جذب جنسی داشته باشه یا حتی رابطه جنسی داشته باشه، ولی هیچ گرایش عاشقانه‌ای نداره. این برای من اصلا ببین تو مخم نمیرفت. منی که فکر میکردم مثلا اول باید عاشق بشی بعد اصلا حسی داشته باشی، یهو فهمیدم که یه سری هستن عاشق نمیتونن بشن، گرایش عاشقانه ندارن ولی گرایش جنسی دارن و این خیلی برام عجیبه واقعا. صبر کن بعدی سخته. لیس رومانتیک چیه دیگه؟ لیس رومانتیک صبر کن اگه رومانتیک اون باشه لیس رومانتیک اینو حدس میزنم برعکس چیزیه که گفتم قبل این، گفتم ای رومانتیک رو، این برعکسشه. اینا عاشقانه میخوان، جنسیشو نمیخوان. نه من اینو حتی اسم لیس رومانتیک هیچ ایده ای ندارم. نمیدونم اینم 3 تا اشتباه گفتم. خب تو سرم. خب بریم بعدی. اندروژنس میدونم اندروژنس چیز بود چیز مربوط به ظاهره، چیزه کسیه که ظاهرش لباساش فلانش خنثاست. نمیدونم چطور توضیح بدم. مثلا لباسایی که میپوشه نه زنونه است نه مردونه است، یه ظاهر خنثی داره از هر لحاظ، فقط لباس نه، مثلا میکاپ و در کل ظاهر خنثی داره، نه این وریه نه اون وریه. نمیدونم چطور توضیح بدم دیگه، انقدر سواد ندارم ولی یه چیزایی تو این مایه هاست. ایجندر بچه، ایجندر ها هویت جنسیتی ندارن فعلا. ممکنه هنوز پیدا نکرده باشن، کشف نشده باشن، خلاصه فعلا هویت جنسیتی ندارن. پولی رومانتیک دیگه، یا پولی که خیلی رومانتیکه. پولی رومانتیکا میتونن از لحاظ عاطفی عاشق چند جنسیت بشن. بچه این گرایشات و فلان ممکنه مثلا براتون بگیم که خب این چه فرقی با این داره. ببین بعضیاشون اینجوری بگم که انسان ها مثلا میتونن که از لحاظ مثلا چطور بگم، مثلا یه دختر میتونه از لحاظ جنسی جذب مردها بشه، از لحاظ عاطفی و عاشقانه عاشق یه زن بشه، یه دختر بشه. یه گرایش جنسی هست که مربوط به جذب و کششه و یه گرایشی هست که مربوط به روح و عاطفته. اینو در نظر بگیریم، برای همینه که بعضی چیزایی که میگم شبیه همن. الان این پولی رومانتیک احساس عاشقانه به چند تا جنس میتونه داشته باشه. ببین کلاس آموزشی گذاشتم برات.
اینم بهتون بگم، اتفاقا راجع همین چیزیه که گفتم، سوالای بعدیش دقیقا همون بود. sexual orientation همون گرایش جنسیه که از لحاظ جنسی طرف جذب میشه، ولی رومانتیک اورینتیشن گرایش عاطفیه یه چیزه، یه انسانه. این چی؟ رو صفحه می نویسم، یکی بگه این چطور خونده میشه. A-L-L-Y نمیدونم. ندونستم بخونم. بچه اینو بنویسین و اگه کسی میدونه چیه بگه. questioning آدمایی هن که فعلا در حال کشف هویت جنسیشونن. میتونه فکر کنم تا جایی که میدونم میتونه هم راجع هویت جنسیتی باشه، مثلا کسی که هنوز گیج شده نمیدونه مثلا ترنسه چیه گیج شده، و هم میتونه راجع به گرایش جنسی باشه. البته بچه اینو مطمئن نیستم. این که مثلا یکی دیدین مثلا دوران نوجوانی فلان زیاد اتفاق میفته و برای کسایی هم ممکنه که مثلا تو سنین بزرگسالی اتفاق بیفته. مثلا یکی همیشه مثلا یه دختری بوده همیشه دوست پسر داشته، الان مثلا احساس میکنه که داره جذب زنا هم میشه، جذب دخترها هم میشه، و اون موقع ها براش سوال پیش میاد که مثلا من لزبیانم، من بایسکشوالم، نه من قبلا دوست، اینجوری داره خودشو کشف میکنه، فعلا مطمئن نیست، رو میگن questioning. بچه ها این فقط بخشی از ماجرا بود، تموم نشده، خیلیه، باور کنین خیلیه. من چند تاشو میدونستم که اصلا اسمشون اینجا نبود، ولی شما اگه این سبک ویدیو رو دوست داشتین، من قبل اینکه مجازات رو بگیرم باهاتون خدافظی میکنم یه بار. پس اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما حمایت کنین، لایک کنین، کامنت بذارین و بگین که پارت 2 رو براتون بسازم. اینا یه سری ویدیوهان که هم داریم دور هم خوش میگذرونیم، هم داریم منو به چالش میکنیم، منو بدبخت، و هم شما به چالش کشیده میشین، و هم یه سری چیزا مشترک یاد میگیریم. شاید شما الان من یه چیزی گفتم که شما نمیدونستین، شاید تو همین الان یه کامنت بنویسی بگون علی بود چی بود، اون چی بود، یا نمیدونم گری سکشوال چیه. اینا رو هم شما تو کامنت ها بگین، و اگه من اشتباهی چیزی گفتم و شما میدونین درستش چیه هم اصلاح کنین. اینجوری میتونیم که هم رو در یادگیری مسائل جدید همراهی کنیم، کمک کنیم، یاری کنیم. دوستتون دارم بچه ها، مرسی که هستین و حمایت میکنین. کسایی که تا اینجای ویدیو دیدین ازتون خواهش میکنم لایک و کامنت انگلیسی یادتون نره. اگه دوست داشتین برین اصلا چنلم ببینین، اگه اولین بارتونه که این ویدیو رو دیدین از اکسپلور اومدین، به این چنل رو ببینین. اگه خوشتون اومد حتما ساب کنین. بچه این روزا برای ما خیلی سخته، همه یوتیوبرهای بزرگ دارن شکایت میکنن، ناله میکنن، ناراضین، واقعا نمیدونم حالشون بده. برای مایی که تازه شروع کردیم و نمیدونم انگار مثلا شانسمونه ما اومدیم شروع کردیم گفتن بیا خلاصه برای ماها خیلی سخت تره. الان به خندیدنم نبینین، گریه هامو شبش کردم. پس خیلی لطف میکنین اگه حمایت کنین، دوست داشتین، اصلا به عنوان یه دوستت هموطن لایک کن، برای ما خیلی تاثیر میذاره حمایت شما، و ما واقعا نمیخوایم که الانی که مثلا نمیدونم درآمد به مشکل خورده، فلان شده پا پس بکشیم. ولی
منی که الان دارم براتون ویدیو میسازم و نمیخوام پا پس بکشم، شما هم حمایت کنین که منم روحیه بگیرم و بدونم لااقل ارزششو داره، لااقل شما دوست دارید، وگرنه خب. بچه‌ها آرزوی امروزم اینه که یه روزی باشگاه رفتن راحت تر از سیگار خریدن باشه. حتما شما هم از آرزوهای خوبتون برام تو کامنت ها بنویسین و دوستتون دارم. تا ویدیو دیگه فعلا خداحافظ. بچه هوا به شدت سرده. الان منفی 3 درجه است و آب یخه. غلط کردم. تا 30 بشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ای وای بچه پیدا کردن حوض سخت‌تر از هر چیز دیگه ای بود. نه غلط کردم، یخ زدن پام بیشتر سخت بود. اینم از مجازاتمون. اگه فردا ویدیو نداشتم بدونین که مردم. گندیل بستم. خداحافظ.